به مناسبت 181 سالگرد ولادت مجاهد آزادی دکتر عبدالله خان اڅکزی در کل عبدالله مراسمی در تالار لیسه عالی برگزار شد. در این برنامه تعداد زیاد از شاعران، روزنامه‌ها، نگاران، فعالان اجتماعی و سیاسی شرکت داشتند و پیش از این نیز کتابخانه معرفت بازی عبدالله خان در لیسه عالی افتتاح کردیم. و در این فرصت احمد خان اڅکزی در سخنرانی خود گفت که دستاوردهای ملی غازی عبدالله خان اڅکزی در تاریخ با عنوان یک افغان پشتون با مبارزه عالیه غصب انگلیس در شب قاره و مهین افغان افتخار می کند. در نتیجه مبارزات با شکوه غرور آفرین او و همکارانش انگلیسی ها نه تنها از افغان بلکه از شب قارها نیز بیرون رانده شدند و آزادی خواهان را از هر منطقه از وطن پشتون افغان جمع کرد و عالیهای انگلیسی ها جهاد کرد. غازی عبدالله خان و همکارانش در طول روز ستارگان را با انگلیسی های اشغالگر نشان دادند. به خاطر بزرگای دلاورمان بود که از بردگی انگلیسی ها رهایی یافتیم، اما متاسفانه فداکاری بزرگای خود را فراموش کردیم. نباید از آن غافل شویم. باید این بود که به نام بزرگای ما اینجا مؤسسات آموزشی و غیره بود، اما توجهی با آن نشد. در این مراسم سخنرانان دیگر نیز با غازی عبدالله خان ادعای احترام کردند و گفتند که تاریخ او برای ما چراغ راه است. باید از اندیشه و منش پیروی کنیم تا نام و دستاوردهای او در نسل جوان زنده بماند. ما باید نسل‌های آینده خود را از مزایای آموزش آگاه کنیم. سپس می توانیم پیشرفت کنیم. با آموزش و آگاهی می توانیم تغییرات ایجاد کنیم. تأسیس کتابخانه دانش عبدالله خان اڅکزی بازتاب مثبت اندیشه است. آماده سازی جوانان تحصیل کرده در اولیت اول است تا آینده نسل‌های ما تأمین شود. فیلم عمر افضل، جابر شاه برای اخبار تاریخ، خیبر نیوز، بلوچستان.